فصل 23 برکلی. آینه کهنه و جادویی که مادر مادر بزرگ از زنی کولی خریده بود. هیلده مولر کناک در اتاق زیر شیروانیش در خانه قدیمی ناخدا واقع در حومه لیلسند از خواب بیدار شد. نگاهی به ساعت انداخت. 6 صبح را نشان می داد. اما هوا دیگر روشن شده بود. پرتوهای پهن نور صبحگاهی اتاقش را در بر گرفته بود. از تخت خواب پایین آمد و پشت پنجره رفت. در راه کنار میز تحریرش ایستاد و برگی از تقویم روی میز را کند. برگه 5 شنبه 14 ژوئن 1990. آن را مچاله کرد و در سطل آشغال انداخت. تقویم حالا 15 ژوئن 1990 را نشان می داد. قبل تر در ژانویه روی این صفحه یادداشت کرده بود تولد 15 سالگی. با خودش فکر کرد 15 ساله شدن در روز 15 ماه تولدش را خیلی ویژه تر می کند. ممکن بود دیگر همچین اتفاقی برایش نیفتد. 15 سالگی. آیا این اولین روز بالغ شدنش به حساب نمی آمد؟ نتوانست دوباره به تخت خواب برگردد. از طرفی امروز مدرسه تمام می شد و تعطیلات تابستان از راه می رسید. دانش آموزان باید ساعت 1 در کلیسا حاضر می شدند. گذشته از اینها پدرش هفته دیگر از لبنان به خانه برمی‌گشت. شب جشن 24 ژوئن. او این را به هیلده قول داده بود. هیلده از پنجره به بیرون نگاه کرد. نگاهش از باغ گذشت و به سراشیبی لغزید که به آشیان کوچک و قرمز زنگ قایق و اسکله پشت آن ختم می شد. قایق موتوری را هنوز برای تابستان بیرون نیاورده بودند، اما قایق کهنه پارویی کنار اسکله جا خوش کرده بود. بعد از رگبار دیشب لابد قایق پر آب شده بود، باید یادش می ماند آب را خالی کند. همینطور که به خلیج کوچک چشم دوخته بود، یاد زمانی افتاد که دختر بچه 6 ساله بود و خودش را از دیواره قایق پارویی بالا کشیده بود و پاروزنان تنها در خلیج پیش رفته بود. سپس در آب افتاده بود و تنها کاری که توانسته بود بکند این بود که با کلی زحمت خودش را به ساحل بکشاند. سپس سر تا پا خیس از میان انبوه گیاهان پرچین به درون باغ خزیده بود. وقتی جلوی خانه رسید مادرش هراسان به سمت او دویده بود. قایق و پاروها در خلیج شناور مانده بودند. او هنوز گاهی خواب قایق را می دید که برای خودش سرگردان وسط آب شناور بود. واقعا تجربه خجالت آوری بود. باغ آنها نه چندان سبز و خرم بود و نه چندان به آن رسیدگی شده بود. اما بزرگ بود و در اختیار هیلده. یک درخت سیب توسری خورده از باد و چند نهال عملاً بیبار و بر توانسته بودند طوفان‌های شدید زمستانی را تاب آورند. نیمکت تابی قدیمی در زمین چمن میان بیشه‌زار و تخت سنگ‌ها هنوز سر پا بود و در این نور تند بامدادی خیلی بی‌کس و متروک می‌نمود. به ویژه که تشکچه‌ها را هم به داخل برده بودند. حتما مادرش دیشب دیر وقت با عجله بیرون دویده و آنها را از زیر باران نجات داده. درخت های قان که در زبان نروژی به آن بیرکترر میگویند دور تا دور باغ را فرا گرفته بودند و آن را تا حدی در برابر بوران های سهمگین محافظت میکردند. از بیشتر از 100 سال پیش نام خانه را برکلی گذاشته بودند و دلیلش هم وجود همین درخت ها بود. خانه را پدر پدر بزرگ هیلده چند سالی پیش از شروع قرن جدید ساخته بود. او ناخدای یکی از آخرین کشتی‌های بزرگ بادبانی بود و هنوز هم خیلی از مردم آن خانه را با نام خانه ناخدا می شناختند. صبح آثار بارانی که دیشب دیر وقت یک دفعه شروع به باریدن کرده بود هنوز در گوشه و کنار باغ دیده می شد. او چند باری با غرش رعد از خواب پریده بود. اما حالا ابری در آسمان به چشم نمی‌خورد. بعد از چنین طوفان‌های تابستانی هوا بسیار تر و تازه است. چند هفته‌ای بود که هوا گرم و خشک بود و نوک برگ‌های درخت‌های قان داشت زرد می‌شد. حالا انگار کل دنیا را تازه شسته بودند. انگار طوفان حتی کودکی او را هم با خود شسته و برده بود.
شاعری سوئدی بود یا شاید هم فنلاندی که چیزی شبیه این گفته بود. آری، دردآور است وقتی قنچه های بهاری می شکفند. هیلده جلوی آینه برنزی سنگینی که بالای میز توالت قدیمی مادر بزرگ آویزان بود، ایستاد. آیا دختر زیبایی بود؟ به هر حال زشت نبود، شاید یک چیزی بین این دو. موهای بلند بوری داشت که همیشه دوست داشت یا کمی تیره تر یا کمی روشن تر. این رنگ بینابین به نظرش خوب نمی آمد. اما وجه مثبت موهایش فر نرم و طبیعیشان بود که دوستانش هر چه سعی می‌کردند نمی‌توانستند موهای خود را با آن شکل درآورند. ویژگی مثبت دیگر البته از نظر خودش چشم‌های عمیق و سبزرنگش بود. عمه‌ها و عموهای هیلده بارها خم شده بودند و خیره در چشم‌هایش پرسیده بودند واقعاً سبزن؟ هیلده سعی کرد بفهمد تصویر درون آینه دختر جوانی را نشان می‌دهد یا زنی جوان. به این نتیجه رسید که هیچ کدام. شاید اندامش کمی زنانه به نظر می‌آمد، اما صورتش به سیب کال می‌مانست. آینه قدیمی همیشه او را به یاد پدرش می‌انداخت. آینه زمانی بر دیوار کارگاه آویزان بود. کارگاه بالای آشیان قایق قرار داشت و هم حکم کتابخانه پدرش را داشت، هم محل چیز نوشتنش و هم گوشه خلوت و دنجش. هیلده در خانه پدرش را آلبرت صدا می زد. آلبرت همیشه دلش می خواست چیز مهمی بنویسد. یک بار شروع کرد به نوشتن یک رمان، اما آن را نیمه کاره گذاشت. از او گاهی شعری در روزنامه ها چاپ می شد. یا مقالاتی راجع به شبه جزیره اسکاندیناوی. هیلده هر وقت نام چاپ شده ای پدرش را می دید احساس غرور می کرد. آلبرت کنارک. این اسم را دست کم در لیلسند به خوبی می شناختند. البته اسم پدر پدر بزرگش هم آلبرت بود. و اما آینه برونزی. خیلی سال پیش پدرش به شوخی به او گفته بود که در این آینه آدم میتواند با چشمهای بسته به خودش چشمک بزند. چون این یک آینه جادویی کهنه است که مادر مادر بزرگش درست بعد عروسی خود آن را از زنی کولی خریده. هیلده سالها امتحان کرده بود اما نتوانسته بود با چشمهای بسته به خودش در آینه چشمک بزند. این کار مثل آن بود که بخواهد از سایه‌اش فرار کند. در نهایت او این آینه را به ارث برده بود و در طول این سالها هر از چندی کوشیده بود در این هنر ناممکن استاد شود. امروز هیلده در فکر بود که جای تعجب نداشت. او به خودش فکر میکرد که این هم غیر معمول نبود. 15 سال شدن. چشمش به میز کنار تخت افتاد. بسته بزرگی روی آن دید که با یک کاغذ آبی خوش رنگ و روبانی قرمز کادو پیچ شده بود. حتما کادوی تولدش بود. آیا این همان هدیه بود؟ همان هدیه بزرگ و مهم پدرش که آن همه محرمانه بود؟ پدرش بارها در کارت پستال هایی که از لبنان می فرستاد سرنخهای مرموزی از آن می داد. اما خب خودش را خیلی سانسور می کرد. پدرش نوشته بود این چیزی است که مدام بزرگ و بزرگتر می شود. سپس از دختری گفته بود که هیلده به زودی با او آشنا می شد و اینکه نسخه دیگری از همه کارتهایش برای هیلده را برای آن دختر هم فرستاده. هیلده چند باری سعی کرده بود چیزی از زیر زبان مادرش بیرون بکشد، اما او هم از کار پدر سر در نمی آورد. عجیب ترین حرف پدرش این بود که گفته بود شاید بشود این هدیه را با دیگران هم قسمت کرد. به هر حال او در سازمان ملل کار میکرد. اگر یک چیز بود که پدرش مدام درباره آن حرف میزد، آن این بود که سازمان ملل باید چیزی شبیه یک دولت جهانی باشد. البته پدرش از این ایده های درخشان کم نداشت. او در یکی از کارت پستال‌هایش نوشته بود، امیدوار است روزی سازمان ملل همه مردم جهان را با هم متحد کند. هیلده دلش می‌خواست هدیه‌اش را هر چه زودتر باز کند.
حتی قبل از آن که مادرش پرچم نروژ در دست کیک تولد را به اتاق بیاورد و برایش آهنگ تولد مبارک بخواند. حتما اشکالی نداشت، وگرنه چرا هدیه‌اش را آنجا گذاشته بودند؟ آرام طول اتاق را طی کرد و بسته را برداشت. سنگین بود. یادداشت هدیه را پیدا کرد. برای هیلده، به مناسبت تولد 15 سالگیش، از طرف پدر. لبه تخت نشست و روبان قرمز را با دقت باز کرد. از درون کاغذ آبی رنگ پوشه بزرگی بیرون آورد. هدیهش همین بود. هدیه تولد 15 سالگیش که آن همه بر سرش هیاهو بود همین بود؟ این همون چیزی بود که بزرگ و بزرگتر می شد و هیلده می توانست آن را با دیگران قسمت کند؟ نگاهی سرسری به داخل پوشه انداخت و انبوهی برگه تایپ شده دید. هیلده شکل حروف روی برگه ها را شناخت و فهمید با همان ماشین تحریری تایپ شدن که پدرش با خود به لبنان برده بود. یعنی یک کتاب تمام و کمال فقط برای او؟ در صفحه اول با حروف دستنویس بزرگ عنوان کتاب نوشته شده بود. دنیای صوفی. پایین صفحه هم دو خط شعر تایپ شده بود. روشنگری حقیقی برای انسان همانند آفتاب است برای خاک. نون ف سین گرونتویک. برگه را ورق زد و فصل اول آغاز شد. عنوان آن بود باغ بهشت. هیلده به تخت خوابش رفت و روی آن لم داد. پاکت را روی زانوهایش گذاشت و شروع به خواندن کرد. سوفیا مونسن از مدرسه برمیگشت. اوایل راه را با یوانا آمد و با هم درباره ربات‌ها حرف زدند. یوانا می گفت که مغز انسان کامپیوتری پیشرفته است. سوفی خیلی موافق نبود. قطعا انسان چیزی بیشتر از یک ابزار است، نه؟ هیلده به خواندن ادامه داد و همه چیز را، حتی اینکه امروز تولدش بوده، از یاد برد. در میان خواندن خطوط، گاهی فکرهای گذرا به سرش می رسید. آیا پدر یک کتاب نوشته؟ پس بالاخره رمان مهمش را در لبنان به پایان رساند؟ اغلب شکایت داشت که زمان در آن سر دنیا کند می‌گذرد. پدر صوفی هم از خانه دور بود. لابد صوفی همان دختری بود که پدرش می‌خواست هیلده با او آشنا شود. با این فرض که آفریدگار قادر است همه چیز را بیافریند، نمی‌توانست دست به آفرینش خود بزند پیش از آن که خود وجود داشته باشد و همه چیز را خلق کند. بنابراین فقط این امکان باقی می ماند که خداوند همیشه وجود داشته. ولی این امکان را که قبلاً رد کرده بود، هرچه وجود دارد باید آغازی داشته باشد. هیلده همچنان می خواند و می خواند تا رسید به جایی که صوفی کارت پستالی از لبنان دریافت می کرد. هیلده حسابی غافلگیر شد. هیلده مولر کناگ به صوفیا مونسن، شماره 3 کوچه کلاور کلوز. هیلده عزیز، تولد 15 سالگیت مبارک. میخواهم هدیه‌ای به تو بدهم که کمکی باشد برای رشدت. مطمئنم که این را درک میکنی. مرا ببخش اگر کارت را با آدرس صوفی میفرستم. این آسان‌ترین راه بود. دوستت دارم، پدرت. ای دلقک. هیلده می دانست که پدرش همیشه کارهای شیطنت آمیز می کرد، ولی شیرین کاری امروزش دیگر حرف نداشت. به جای آن که کارت را در بسته پستی هدیهش بگذارد، آن را آورده توی کتاب. ولی بیچاره صوفی، حتما پاک گیج شده. چرا باید پدری کارت تبریک تولد دخترش را به آدرس صوفی بفرستد، در حالی که گیرنده نام مشخصاً کس دیگری است؟ چه جور پدری حاضر می شود با فرستادن کارت تبریک تولد دخترش به یک جای پرت او را گول بزند؟ چرا این آسان ترین راه بوده و مهمتر از همه این هیلده را چطور باید پیدا کند؟ واقعا هم چطور می تواند؟ هیلده چند صفحه را ورق زد و رسید به فصل دوم، یعنی کلاه شعبده باز. خیلی زود رسید به نامه طولانی که فردی مرموز برای صوفی فرستاده بود.
میل به دانستن اینکه چرا ما در این جهان هستیم نوعی سرگرمی تصادفی مثل جمع کردن تمر نیست. کسی که این پرسش ها را می پرسد در بحثی شرکت می کند که با پیدایش انسان روی کره زمین آغاز شده و همچنان ادامه دارد. صوفی از رمق افتاده بود. هیلده هم همینطور. پدرش نه تنها کتابی برای تولد 15 سالگیش نوشته بود که کتابی عجیب و شگفت‌انگیز نوشته بود. اگر بخواهیم خلاصه بگوییم، خرگوشی سپید از کلاه شعبده باز بیرون می آید و از آنجا که جثه این خرگوش خیلی بزرگ است، ناگزیر این شعبده میلیاردها سال طول می کشد. همه انسان‌های میرا در نوک موهای لطیف و ظریف خرگوش زاده می شوند. این است که از این تردستی ناممکن حیرانند، اما هرچه بزرگتر می شوند، بیشتر به ژرفای موهای خرگوش فرو می روند و در آنجا می مانند. این تنها صوفی نبود که احساس می کرد کم کم داشته در عمق موهای خرگوش جا خوش می کرده. هیلده فکر کرد وقت آن رسیده که تصمیم بگیرد به کدام سمت می خواهد بخزد. آخر امروز 15 ساله می شد. رسید به فصل مربوط به فیلسوفان طبیعی یونان. هیلده می دانست پدرش به فلسفه علاقه دارد. پیشترها مقاله از او در یکی از روزنامه ها چاپ شده بود که در آن پیشنهاد می داد فلسفه باید در برنامه درسی مدارس گنجانده شود. عنوان مقاله هم بود چرا باید فلسفه جزو برنامه درسی مدارس باشد. او حتی این موضوع را در انجمن اولیا و مربیان مدرسه هم پیش کشیده بود، کاری که هیلده را بیشتر خجالت زده کرده بود. ساعتش را نگاه کرد. 7:30 بود. هنوز نیم ساعتی مانده بود تا مادرش با سینی صبحانه از راه برسد. خدا را شکر چون در حال حاضر دلش فقط پیش صوفی و همه آن پرسش‌های فلسفی بود. به فصل دموکریتوس رسیده بود. صوفی نخست باید پاسخ می‌داد چرا لگو هوشمندانه‌ترین اسباب بازی دنیاست. سپس پاکت قهوه‌ای بزرگی را در صندوق پست خانه‌شان می‌یافت. دموکریتوس با پیشینیان خود موافق بود که تغییرات قابل رویت در طبیعت نتیجه تغییری حقیقی نیست. بنابراین فرض کرد همه چیز از اجزای بسیار کوچک و غیر قابل مشاهده‌ای تشکیل شده که هر کدام از این اجزا به تنهایی جاودانه و تغییر ناپذیرند. دموکریتوس این اجزای کوچک را اتم نامید. وقتی صوفی روسری ابریشمی قرمز را زیر تختش پیدا کرد، هیلده لجش گرفت. پس روسریش رفته آنجا. ولی چطور ممکن است که یک روسری به این سادگی ناپدید شود و از یک داستان سر در آورد؟ باید آن را یک جایی انداخته باشد. در ابتدای فصل سقراط، صوفی در روزنامه مطلبی می‌خواند درباره گردان نروژی سازمان ملل در لبنان. باز هم از همان کارهای همیشگی پدر. او همیشه نگران این بود که چرا نروژی‌ها به قدر کافی به نقش نیروهای سازمان ملل در برقراری صلح علاقه نشان نمی‌دهند. پس اگر برای هیچ کس دیگری جالب نیست، باید برای صوفی جالب باشد. به این ترتیب پدرش می تواند آن را در داستانش بیاورد و بالاخره به نوعی توجه رسانه‌های گروهی را به خود جلب کند. پی نوشته نامه فیلسوف به صوفی هیلده را به خنده انداخت. اگر جای روسری ابریشمی قرمزی پیدا کردی، لطفاً نگهش دار. لوازم شخصی آدم‌ها گاهی قروقاتی می شوند، به ویژه در مدرسه. اینجا هم مدرسه فلسفه توست.